درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. سال گذشته در مورد ورود سپاه به عرصه خودروسازی و واردات خودرو خدمت شما مطالبی رو ارائه دادیم و دیدیم که چند ماه قبل واردات خودرو در کشور آزاد شد، ولی اجازه ورود سپاه به خودروسازی رو ندادن و در این تبصره‌ای که قانونی شد ورود خودروهای دست دوم به کشور آزاد شد، ولی کماکان خودرو وارد نشده. میخواستم به چند نکته در این موضوع اشاره کنم که حائز اهمیت هستش و بدانیم چرا خودروهای دست دوم مجوز ورود گرفت و خودروهای نو عملاً در قانون ذکر نشده. ببینید، به هر صورت یک سری مافیاهایی در طی 40 سال جمهوری اسلامی شکل گرفتن و برای کنار گذاشتنشون بدون دردسر باید بهشون باج بدن. طبق الگوریتم 20C جمهوری اسلامی اجازه ورود خودروهای صفر بنزینی و دیزلی رو نداره و میبایست بعد از سال 2025 خودروهای هیبریدی و الکتریکی وارد کنه. برای همین اجازه ورود خودروهای صفر رو ندادن. ولی به خاطر اینکه این لاشخورها و مافیاهای جمهوری اسلامی بتوانند از به هر صورت قسمتی از ماجرا کوتاه بیان و خللی در روند اجرای سند 20 اجرا نکنن، بهشون اجازه دادن که خودروهای دست دوم وارد کنن. این به دو منظور هست. اولا پولهای مردم که به صورت دلار در خانه ها محفوظ هستش رو به بازار اتومبیل برسونن و این میشه یک منبع درآمدی برای جمهوری اسلامی، چون از هر خودرویی به هر صورت 100 تا 250% احتمالاً مالیات گرفته خواهد شد و این باعث میشه که پولها آزاد بشه و به بازار خودرو بیاد و عملا وقتی وارد به هر صورت خرید و فروش خودرو بشه، یعنی شما پولها و دلارهای خودتون رو دارین به جیب دولت میریزین. از سمت دیگه واردات ماشین دست دوم نیازمند ارائه گارانتی و خدمات پس از فروش نیست و چون ایران تحریم هست، شما هر ماشینی رو که وارد کنین، اون کشور سازنده هیچ گونه تعهدی رو در قبال اون ماشین ها نداره. برای همین هستش که خیلی از این مسائل رو بهش توجه نمی کنن و مردم، و دیدیم که برای ثبت نام خودروهای خارجی چگونه پول به حسابهای جمهوری اسلامی واریز شد و عملا کماکان در حاله ای از ابهام هستش. مسئله دیگه که مسئله بسیار مهمی هستش، ورود خودروهای دزدی به عنوان ماشین‌های کارکرده به ایران هست. چند سال قبل در کردستان عراق و در خود عراق هم خودروهایی از اروپا دزدیده میشد و به خاطر اینکه سیستم ناوبری در اونجا فعال نبود، خودروهای دزدیده شده بازار بسیار داغی داشتش. در داخل ایران هم بازی به این صورت پیش خواهد رفت که خودروهای دزدیده شده در اکثر کشورهای منطقه یا اروپا به بازارهای ایران سرریز خواهد شد و به علت تحریم جمهوری اسلامی و عدم استفاده از سیستم‌های ناوبری این خودروها شناسایی نمیشن. به هر صورت دوستانی که در زمینه این خودروها اطلاع دارن میدونن اگر به هر صورت این خودروها به واسطه GPS به ماهواره وصل بشن، خودرو لاک میشه، یعنی عملا نمیتونن استفاده کنی. ولی خب در جمهوری اسلامی که این سیستم نیست و با فیلتر کردن و محدود کردن عملا بازار بسیار داغی خواهد شد برای ورود ماشین‌های دزدی از سرتاسر اروپا و به هر صورت منطقه. این یکی از دلایلی هستش که به هر صورت برادرهای سپاهی هم که در این امر به حال متخصص هستن، ماشین‌هایی رو که در کشورهای دیگه دزدیده میشه به واسطه رانت‌هایی که دارن وارد کشور خواهند کردش و به عنوان ماشین وارداتی به مردم میفروشن و ممکنه در 2025 2026 ورود خودروهای هیبریدی آزاد بشه یا به هر صورت تغییر و تحولاتی که در ماهیت جمهوری اسلامی شکل میگیره باعث بشه که این خودروها در سیستم ناوبری جهانی قرار بگیرن و همشون مشخص بشن که دزدی هستن. برای همین باید به این قضیه دقت کنیم که جمهوری اسلامی واردات خودرو رو برای آسایش و رفاه مردم اعمال نکرده. اولا زورش نرسید که بتوان خودروهای به هر صورت نو رو با ایجاد خدمات پس از فروش و نمایندگی دادن به شرکت‌های معتبر وارد کنه، چون طی سند 20C ایران موظفه که یک سری به هر صورت دستورالعمل‌ها رو اجرایی کنه و اون هم یکیش هستش که کم کردن خودروهای بنزینی و دیزلی هستش. برای همین
طبق اون سند مجوز واردات خودروهای دست اول رو بهشون ندادن و خیلی از کمپانی‌های بزرگ جهانی از 2025 دیگر ماشین‌های احتراقی و موتورهای بنزینی و دیزلی تولید نمی‌کنن و میره به سمت خودروهای هیبریدی و الکترونیکی. برای همین هستش که این برهه زمانی برای چاپیدن مردم و استفاده کردن از پولهاشون و عملاً وارد کردن خودروهای دزدی به کشور هستش و این رو باید دقت داشته باشیم که نهایتا بعد از 1-2 سال تمام این بازی ها لو راه خواهد رفت و سرمایه خیلی ها نابود خواهد شد. همین الان هم دیدین که با استفاده از رانت توانستن ماشین های 2010 رو به قیمت 2022 بفروشن و ناگهان تصمیم عوض شد و همین الان ماشین هایی که تا 1-2 ماه پیش 3 ماه پیش چندین میلیارد قیمتشون بود الان براشون مشتری نیست. این یک موضوعی بودش که گفتم خیلی جوابش اشاره نشده و گفتم بدونید که دلیل آزاد کردن واردات خودرو به خاطر آسایش و رفاه من و شما نیست و پشتش سناریوهایی هستش که این یک بخشی از اون ماجراست.